چگونه خانواده و اقارب بوراک در زلزله های ترکیه کشته شد؟ دلیل اصلی مرگ خانواده و اقارب عثمان چی بود؟ گفته های تازه سینماگرهای مشهور ترکیه برای همدردی با خانواده عثمان. سلام و وقتتان بخیر، به یکی از ویدیوهای دیگر کانال ما خوش آمدید. جهت حمایت از ما چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید تا از تازه ترین موضوعات روز آگاه شوید. هفته گذشته رویداد غم‌انگیز زلزله در ترکیه رخ داد که باعث کشته شدن تعدادی از بازیگرهای مشهور ترکیه و اقاربشان در این کشور شد. شب گذشته در یک تماس تلفنی سینماگرهای ترکیه از خانواده های آسیب دیده احوال پرسی نمودند و از حادثاتی که بالایشان رخ داده از جویا شدند. در این میان با بوراک بازیگر مشهور ترکیه نیز تماس تلفنی برقرار نمودند و از حادثه‌ای که بالای خانواده‌اش و اقاربش رخ داده است احوال پرسی نمودند. گفته های عثمان به حد ناراحت کننده بود که اشک چشمان بعضی سینماگرها را در آورد و حکایت های دردناک مردم و ناداری بیچارگی آسیب دیدگان. عثمان در مورد کشته شدن پسر مامایش گفته است که خانه مامایش تخریب نشده است و در همان مناطق زلزله زده زندگی نمی کردند. پسر مامایش که دوست نزدیک وی می شود در یک مهمانی به خانه دوستانش می رود و همان شب چنین حادثه اتفاق می افتد. این برنامه از طرف سینماگرهای ترکیه بر راه انداخته شده است و روایت های دردناک خانواده ها را شنیده و برایشان هر کدام نظر به توان خود کمک مالی می کنند. هرچند عثمان از صحتمندی و سلامتی خانواده خود بیان کرد، اما برای مردم ترکیه و حالت بد مردمش اشک ریخت و گریه نمود. بر اساس آخرین آمار منتشر شده، شمار جان باختگان در زمین لرزه جنوب ترکیه و شمال سوریه از مرز 21,000 نفر گذشته است. با این حال سازمان ملل متحد میگوید که ابعاد واقعی این فاجعه هنوز مشخص نشده است. امدادگران همچنان در حال جستجو در آوارها برای یافتن بازماندگان هستند. اما امیدها با گذشت 4 روز پس از اولین زمین لرزه کم رنگ شده است. ده ها هزار نفر نیز که بر اثر زلزله خانه هایشان را از دست داده اند، 4 شب سرد را در پناهگاه های موقت گذرانده اند. رئیس جمهور ترکیه این زمین لرزه را فاجعه قرن خوانده است. روز پنجشنبه بانک جهانی متعهد شد 1.78 میلیارد دلار به ترکیه کمک کند که شامل تامین مالی فوری برای بازسازی زیرساخت‌های اساسی و حمایت از زلزله زدگان می شود.